بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه جناب معاون صاحب جمهوری اسلامی افغانستان جناب رسول صاحب اعلی قدر، جناب موحد صاحب، معین صاحبان عزیز، رؤسای گرامی، مهمانان گرانقدر، رسانه‌های رسالتمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صبح همه شما بخیر. نخست جا دارد تا از ابتکار ارزشمند اداره محترم ملی احصایه و معلومات که همواره در راستای مدیریت و معیاری سازی سیستم احصایه کشور و همچنان تدویر این محفل با شکوه سعی و تلاش بی‌شایبه نمودند، سپاسگزاری نمایم. یقینا دولت‌ها به منظور اولویت‌بندی و پلانگذاری برنامه‌ها و شاخص‌های اقتصادی و اجتماعی نیازمند ارقام و احصایه‌های دقیق می‌باشند. هر گونه تحلیل اقتصادی و اجتماعی و حتی سیاسی بدون ارقام و احصایه دقیق فاقد ارزش علمی و کاربردی خواهد بود. بنابراین نشر منظم ارقام و احصایه‌های تورم، اشتغال، بیکاری، فقر، رشد اقتصادی، وضعیت متغیرهای پولی و مالی، میزان عایدات و مصارف خانوارها، تشبثات و دیگر شاخصهای اقتصاد کلان برای تصمیم گیری اقتصادی در سطوح مختلف حائز اهمیت می باشد. در شرایط حساس کنونی که شیوع ویروس کرونا یک تهدید جهانی است و افغانستان از آن مستثنا نیست، موجودیت ارقام و احصایه‌های دقیق در مورد شاخصهای اقتصادی و اجتماعی دولت را کمک خواهد کرد تا یک تصویر واضح از وضعیت اقتصادی و اجتماعی در سطح ملی و محلی داشته باشد و برنامه‌های هدفمند و نتیجه محور را به خاطر مبارزه علیه این تهدید بزرگ اقتصادی طرح و عملی نماید. جهان امروز وابسته به تکنولوژی معلوماتی است و ما نیاز داریم تا از تکنولوژی معلوماتی برای جمع‌آوری ارقام و احصایه‌های دقیق استفاده نماییم. یکی از شاخص‌های مهم کشورهای توسعه یافته نظام و ساختارهای احصایوی و میزان اعتبار و دقت ارقام و احصایه‌های نشر شده آنها می باشد و بدون شک احصایه دقیق زیربنای اصلی برنامه‌ریزی و پلانگذاری را تشکیل می دهد. در افغانستان اداره محترم ملی احصایه و معلومات به عنوان یگانه مرجع رسمی تولید و تفسیر ارقام و احصایه‌های ملی شناخته می شود و همه نهادهای دولتی و غیر دولتی در کشور برنامه‌ها و فعالیت‌های خویش را با استفاده از ارقام و احصایه‌های این اداره محترم تنظیم و مدیریت می‌نمایند. وزارت اقتصاد به عنوان یک نهاد متولی تحلیل‌ها و پیش‌بینی‌های اقتصادی به گونه مستمر از ارقام و احصایه‌های اداره محترم ملی احصایه و معلومات استفاده می‌نماید و این همکاری متقابل ادامه خواهد داشت. در اخیر به نمایندگی از وزارت اقتصاد یک بار دیگر از همکاری‌های خوب و تلاش‌های ارزشمند اداره محترم ملی احصایه و معلومات سپاسگزاری می‌نمایم. با امید صلح دائمی و انکشاف پایدار در افغانستان. سپاس تشکر.